تسلیت عرض کنم خدمت همه خویشاوندان، خانواده بازماندگان، خویشاوندان، همه دوستان و علاقمندان به این عزیز بزرگوارمون جناب شیخ محسن که متوفا شدن و یک چیز خیلی طبیعی و عادی است که بالاخره یه نفر به دنیا بیاد، یه نفر از دنیا بره. نظامی که بر این دنیا حاکم هست نظام فرسایش، نظام فناست، باقی دار آخرت هست و مرگ یک پدیده جدید نیست کسی تعجب بکنه یا مرگ فقط انسانهای بد و فکر بکنیم ما مسلمان ها یا اونهایی که فکر میکنن بمیرن. اینطوری نیست. بالاخره همطور که بدها میمیرن خوبا میمیرن و بالاخره همه باید از این جهان برن. 3 جمله باید به خودمون بگیم وقتی خبر مصیبتی به من میدن: انا لله و انا الیه راجعون. اللهم اجرنی فی مصیبتی اخلف لی خیرا منها. این 3 جمله هر مسلمانی خصوصا در مصیبت مرگ بلا فاصله بدونی که درنگ بکنه وقتی خبر مرگ عزیزی، بزرگی، دوستی، خویشاوندی بهش میرسه نباید فاصله بندازه بین خودش و گفتن چه این چند جمله. این سنت هست که مجالی برای وسوسه شیطان و رفتارهای نادرست ایجاد نشه، فراغی ایجاد